با درود به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشین و با همت و شجاعت بیشتر در این ایامی که رژیم در حال فشار بیشتر روی زندانیان و بازداشت شدگان این انقلاب 1401 هست، ما بتونیم با همفکری و در اتاقهای فکر در گروه‌های مختلف بتونیم یک راهکارها و ایده‌هایی تهیه بکنیم که کمکی در جهت رساندن مردم و کشور عزیزمان به آزادی باشه. همجوری که در جریان بودین، در چند هفته اخیر بنده از همکاران متخصص در سراسر دنیا یک سری مصاحبه‌هایی را برای شما مهیا و ارائه کردیم که امروز هم در این برنامه از دو متخصص و همکار گرامی به اسم دکتر حسین شکوه امیری و همچنین دکتر رضا سعیدی از آمریکا دعوت کردم، اساتید بزرگی که در رشته تخصصیشون کارهای خیلی بزرگی در آمریکا انجام دادن. ضمن خوش آمد به شما دو همکار عزیز. دکتر شکوه امیری، شما یک مقدمه هرچند آشنا هستیم ولی بازم برای بینندگان ما بفرمایید تا در ادامه به چند نکته در رابطه با این مبارزات و اعتراضات اخیر بپردازیم. با درود به شما و هموطنان عزیزم که با کمال شهامت و مردانگی و زنانگی در مقابل این حکومت جبار وایسادن، واقعا سر تعظیم و تسلیم میارم پایین براشون و به ارادت دارم خدمت همگیشون و امیدواریم که یک روزی اون کاری که در ایران دارن انجام میدن و ما فقط میتونیم یه مقداری حمایت بکنیم و کار اصلی رو اونا دارن انجام میدن، بتونیم از شر این حکومت ظالم رهایی پیدا بکنیم و همگی بریم ایران و ایران عزیزمون رو در یک سیستم دموکراتیک برای مردم ایران بسازیم. درود بر شما دکتر امیری. اگه یک خلاصه هم از بک‌گراندتون از کارهای تخصصیتون برای بینندگان بفرمایید بیشتر آشنا بشن ممنون میشم. خیلی ممنون. من استاد جراحی دانشگاه لوئیزیانا هستم و مسئول پیوند پانکراس و کبد جان سی مکدونالد ترانسپلانت سنتر هستم و همیشه من 74 سالمه و حدود 40 ساله که در این کار بودم و عشقم همیشه ایران بوده و خدمت به ایران و کارهای به اصطلاح خیرخواهانه. ما پیشقدم بودیم در مورد همکاری با مردم ایران و برای به اصطلاح رزیدنت ها و دانشجویان و دکترای ایرانی کاری با حکومت ایران نداشتیم و تمام کارهایی که ما کردیم فقط و فقط برای مردم ایران بوده. کارهای خیلی هم خیلی انجام دادیم، فاندریزینگ های مختلفی در آمریکا داشتیم برای کمک به ایران. آخرین کاری که کردیم یک دستگاه سی تی اسکن با همت ایرانیان مقیم آمریکا حدود 1,050,000 $1,050,000 تهیه کردیم و دستگاه رو خریدیم برای ایران فرستیم، در حال نصب الان در دانشگاه ابوعلی سینی شیراز. متشکرم از زحماتی که میکشید و این نکته را اشاره بکنم که دکتر امیری صدها مقاله و کتاب و تحقیقات خیلی خوبی که در مجلات خیلی بزرگ جهان منتشر شدن که امیدواریم همیشه سالم و تندرست باشین و از خدمات شما به بیماران و مخصوصا هموطنان ایرانی بهترین بهره رو ببریم. خب دکتر سعیدی عزیز، بازم به برنامه زنگ سلامت خوش اومدین. دکتر سعیدی معرف حضورتون هست، در چند هفته پیش در خدمتتون بودیم. شما اگه نکته‌ای در این ابتدا دارین بفرمایید تا در ادامه در خدمتتون باشیم. درود بر شما دکتر محمدزاده عزیز. من هم درود عرض می‌کنم به تمام ایرانیان، چه در داخل ایران چه در خارج ایران، و ممنون از برنامه خوب شما. امیدوارم که بحث خوبی در خدمت شما و دکتر شکوه امیری عزیز امروز داشته باشیم. خیلی متشکرم از هر دو شما استاد بزرگ. امیدوارم که هر جا هستین سلامت باشین. خب دکتر سعیدی، سوال اول رو با شما شروع کنم. در طی این یکی دو هفته اخیر در واقع هموطنان و فعالین سیاسی ما در همه جا در اتاقهای فکر در گروه‌های مختلف در واقع یک نوع برینستورم و تجزیه و تحلیل مسائل رو انجام میدن، ولی خب میدونیم که رژیم جلاد از اون ور در بازداشتگاه‌ها و زندان‌ها هنوز در حال در واقع شکنجه و اذیت و آزار هموطنان هست و حتی در خیابون‌ها و هر جای کشور همچنان مردم رو آزار و اذیت میکنه. در شما در رابطه با این مسائل و وقایع اخیر چی هست؟
ببینید این مبارزاتی که ملت ایران میشه گفت در این خب 3 ماه گذشته خیلی اوج گرفته. در اصل مبارزاتی هست که خب ما میشه گفتش که بعد از انقلاب شروع شد. بعد از انقلاب وقتی ملت ایران دیدن که با یک رژیم اقتدارگرا روبرو هستن، به مبارزات خودشون ادامه دادن و ما شاهد چندین دور از این مبارزات و خیزش ها به شکل شدیدی بودیم که الان در 3 ماه گذشته به اوج خودش رسیده و میشه گفت که واقعا ما یک نقطه عطفی در این مبارزات رسیدیم و شاهدی هستیم که خب متاسفانه بیش از 600 تن از هموطنان ما کشته شدن. بسیاری از هموطنان ما متاسفانه چشماشون آسیب دیده، مصدوم شدن، کور شدن و یه چیزی در حدود 20,000 نفر ما در زندان داریم و ما باید چه در داخل و چه در خارج، به ویژه من فکر کنم ایرانیانی که در خارج کشور هستن خیلی مسئولیت بیشتری دارن، چون دسترسی به امکانات، دسترسی به فضای مجازی واسهشون آسان‌تر هست و ما باید صدای اینها باشیم و با ایجاد کمپین های مختلف و نوآوری در این نوع کمپین ها کمک کنیم که این عزیزان نجات پیدا کنن. یک نمونه خیلی خوبش رو اگه بخوام خدمت عرض کنم، دوستان دیدن در مورد کمپینی بود که ما راه انداختیم، پزشکان در داخل و در خارج، درباره آقای دکتر حمید قرار حسنلو که به ناحق ایشون به اعدام محکوم شده بودن و ما دیدیم که واقعا این کمپین جواب داد و ایشون حکم اعدامش لغو شد. ولی من متاسفانه احساس میکنم در چند هفته گذشته به علت یه سری مسائل حاشیه‌ای، من نمیخوام بگم این مسائل مهم نیست، مهم هست، ولی ما از اصل قضیه که مبارزه با این رژیم اقتدارگرا بوده دور افتادیم. به عنوان مثال من امروز از دوستانم پرسیدم که قضیه دکتر قرار حسنلو به چی انجامید و متاسفانه ایشون هنوز در زندان هست. حتی هنوز با معلومه که دادگاه ایشون که برقرار میشه خواستم براشون وثیقه بزنن که زندان حداقل خارج بشه، با اون هم مخالفت کردن و من فکر کنم که ما باید یک مقدار منسجم‌تر باشیم و بتونیم این مبارزات رو ادامه بدیم. به ویژه پزشکان میتونن در این زمینه خیلی نقش مهمی رو ایفا کنن، چون در میان مردم خیلی احترام دارن، خیلی نفوذ دارن و یه قشری هستن که همیشه پیش قدم بودن و من دوست دارم که در ادامه بحث به اون راهکارها بپردازیم که دوباره ما بتونیم این مبارزات رو که یک مقدار به نظر میاد یک مقدار ساکت‌تر شده، یعنی به حاشیه رفتن رو به ریل اصلی خودش بازگردونه. خب خیلی متشکرم از شما دکتر سعیدی عزیز. همونجوری که اشاره کردین درسته یکم ساکت‌تر به نظر میرسه، ولی خیلی هم عقیده دارن که در واقع این پروسه‌ای که در حال تکمیل شدن هست. دکتر امیری شما در این مورد چه نکته نظری دارید؟ من با نظریات دکتر سعیدی 100% موافقم و وظیفه ما پزشکان در خارج مخصوصا خیلی باید زیاد باشه، چون ما امکانات خیلی زیادی داریم و ما باید تا اونجا که دستمون میرسه بتونیم کمک کنیم و در ایران دوستانی رو داریم که بهشون اعتماد داریم، چون این مسئله خیلی مهمه که با کی تماس بگیریم و کجا وسایلمون رو بفرستیم اگه می‌خوایم چیزی بفرستیم و چجوری این کارا رو انجام بدیم. این کارا رو حتما باید انجام بدیم. ولی من یه مسئله دیگه که ممکنه حاشیه‌ای باشه می‌خواستم اینو عنوان کنم و امیدوارم که فکر نکنین که دیسترکشنی هستش توی کارهای ما. ببینید ما از یه ور داریم کمک میکنیم، حکومت هم از یک ور داره با کمال به اصطلاح قساوت داره کاراش انجام میده و اونایی که دارن این کارا رو انجام میدن ایمان دارن به اون چیزی که دارن انجام میدن. باید به اینا یه پیغامی بدیم، مثل اون پیغامی که اونا دارن برای ماها میدن که ما داریم کار خلاف میکنیم. ما باید برای اونا پیغام بدیم که آقایون، اونایی که در حکومت هستین، اونایی که در رأسین که دارین جنایت میکنین، به مردم میگین مفسد فی‌الارض. اگه نگاه بکنین خود شماها مفسد فی‌الارض هستین. شما هستین که کارایی رو میکنین که هیچ خدایی در هیچ جایی همچیزی نگفته که شما یه انسانی رو بگیرین بکشین به خاطر اینکه عقیدهش با عقیده شما فرق میکنه، یا اینکه میاد نمایش در خیابون میده میخواد حق و حقوقش رو بگیره. بنابراین شما دارین جنایت میکنین. مردم مفسد فی‌الارض نیستن، شما هستین که مفسد فی‌الارضین. این یه درم اومدن به اصطلاح با پول و با قول دادن هایی که کردن اینا رو اسیر خودشون کردن، ولی اکثر افرادی که دارن زیر پرچم اینا کار میکنن اینا گور خورده هستن. اینا باید بدونن که
یک روزی میرسه که خیلی نزدیک خواهد بود. مردم از شر این حکومت راحت میشن. وقتی راحت بشن اینا و خانواده هاشون میخوان در این مملکت زندگی بکنن. هر چه زودتر از این حکومت منحوس خودتون رو جدا بکنین. بدونین اون کارایی رو که میکنین کار اشتباهه. تمام این افراد من مطمئنم همشون به خارج از کشور اومدن، دیدن مردم چجور زندگی میکنن، دیدن مردم آزادی دارن. چرا وقتی میرین تو ایران اگه کسی میاد میگه من آزادی میخوام، حق دارین به خودتون اجازه میدین که اینا رو حتی کورشون کنین، حتی شکنجهشون بکنین، حتی بکشین؟ کی این حق رو به شما داده؟ یه خورده به خودتون بیاین فکر بکنین، انسان باشین که این کارهایی که میکنین غیر انسانیه. شما ایرانی هستین اگر باشین، البته نمیدونم اگه ایرانی باشین یا انسانین، لااقل انسان‌ها با همین کارا رو نمیکنن. این غیر کار پزشکی ما. اینو باید مرتب به گوش این افراد برسونیم که کاری که دارین میکنین اشتباهه. بیاین توبه کنین از گناهی که دارین هر روز انجام میدین. شما مفسد فی‌الارضین. یک روزی مردم حساب شما رو خواهند رسید. حتی اگه حکومت آینده مخالف این مسائل باشه عفو عمومی بده، ولی مردمی که این هم از شما زجر دیدن حساب شما رو خواهند رسید. فکر فردا باشین. اینطوریه که شما ابدیت خواهید داشت. فردا نزدیکه. تأسف داره که ببینه اینقدر به ارزش‌های انسانی، به کرامت انسانی و به شخصیت افراد بی‌احترامی میشه در این حکومت جلاد. خب دکتر سعیدی، برسیم به اون راهکارهایی که شما فرمودین، مخصوصا نقش کادر درمان در رسیدن به یک نوع ائتلاف و اتحاد. همونجوری که خب شما هم در جریان هستین، همکاران کادر درمان در سراسر دنیا در گروه‌های مختلف فعالیت‌های خیلی خوبی دارن. به نظر شما چجوری میتونیم از این بنبست ما خارج بشیم؟ ببینید، کادر درمان خوشبختانه بعد از این میشه گفت که این خیزش اخیر خیلی فعال شده. این به نظر من یک دستاورد خیلی مهم این خیزش اخیر هست که ایرانیان خارج کشور رو وصل کرده به ایرانیان داخل کشور و ما میشه گفت دوباره به یک ملت واحد تبدیل شده. ولی این لازمش این است که این فعالیت ها به صورت سازماندهی شده و برنامه‌ریزی شده و هدفمند انجام بشه. الان من خیلی خوشحال هستم که همه میبینم در ایرانیان خارج کشور فعال شدن. لازمه که ما بتونیم تشکل‌هایی رو درست بکنیم که به طور هدفمند این وظایف و این مبارزات رو ادامه بدیم. و یکی از صنفایی که به نظر من میتونه خیلی نقش موثری داشته باشه همون شما گفتین کادر درمان هست. ملت اعتباری که نزد مردم داره، ملتی که امکانات زیادی در دستش هست و لازمه که ما بیایم کادر درمان در خارج کشور با داخل کشور بتونیم یک همبستگی برگزار کنیم و یک کمپینی رو راه بندازیم. مثلا یکیش در مورد همین افرادی هست که مثلا به ناحق محکوم به اعدام شدن یا به ناحق به زندان محکوم شدن، زندان‌های طویل المدت، و بتونیم صدای اینها باشیم در خارج کشور با کمپین هایی که درست میکنیم، با سیاستمدارانی که در خارج کشور هستن که نمایندگان ما هستن با اونها صحبت کنیم و بتونیم یه الگویی باشیم برای اصناف دیگر که اونها هم به این کمپین ها بپیوندن و در نهایت ما بتونیم همه متحد پشت سر هم با ملت ایران در داخل همبستگی اعلام کنیم و بتونیم این مبارزات رو به پیش ببریم. درود بر شما. خوشبختانه کادر درمان در طی این 3 ماه همونجوری که اشاره کردین فعالیت‌ها و مبارزات خیلی خوبی رو انجام داده و نسبت به سایر اصناف واقعا یک گام جلوتر بوده، ولی امیدواریم که به توصیه‌های شما عزیزان گوش بدم. هموطنان و مخصوصا همکاران کادر درمان، فرق نمی‌کنه از متخصصین رشته‌های پزشکی تا توانبخشی، پیراپزشکی، روانشناسان ما، دندانپزشکان ما در یک همت دوچندان نشون بدن که تمام عقاید و ایده های شخصی و خصوصی خود را یک مقدار کنار میگذارن و با در واقع کوتاه اومدن از خواسته های سیاسی خودمون بتونیم اولویت بندی بکنیم و در گام های مؤثر به عنوان مثال اول روی یک سرنگونی حکومت جمهوری اسلامی توافق کنیم، بعد بریم پله های بعدی و شاید در واقع مسئولین اپوزیسیون و یا فعالین سیاسی هم بتونن از این ایده ها یک مقدار عبرت بگیرن و با کوتاه آمدن از خواسته های سیاسی خودشون بتونن اون اتحاد یا اون ائتلاف رو به زودی تشکیل بدن. خب دکتر امیری، نظر شما در این مورد چیه؟
من خدمتتون عرض کنم که چون تمام فعالیتایی که میشه احتیاج به مسائل مادی هم داره و پزشکان خوشبختانه وضع مالی خوبی دارن در خارج از ایران، در ایران هم همینطور البته، و ما میتونیم با فاندریزینگ هایی که انجام میدیم که در گذشته هم انجام دادیم بتونیم به کمکی به اصطلاح تهیه بکنیم که به بیماران و مصدومینی که در مسائلی که در ایران پیش میاد بتونیم برای اونا کمک بفرستیم. البته باید راههای سالم و درست رو پیدا بکنیم که مورد سوء استفاده قرار نگیره و مورد خطر قرار نگیره. بتونیم فاندریزینگ ها ما شروع کنیم، همونطور که دکتر گفتن تمام دکترها دور هم جمع بشیم و این کار رو خواهیم کرد. و چیز دیگه‌ای که شما گفتین که خیلی خیلی مهم بود اینی که هدف الان باید یکی باشه و از این که بخوایم جدا از هم بشیم و مقاصد خودمون رو بیاریم بالا الان هنوز خیلی زوده. من واقعا افتخار میکنم به اصطلاح گروه سنت در ایران که مثلا مولوی عبدالحمید که تقریبا به خاطر موقعیتی که داره نتونستن خیلی بهش حمله بکنن، ایشون تنها حرفی که میزنه اتحاد اتحاد، همه ما ایرانی هستیم، هیچ فرقی نیست و در ایران اینو خیلی بهتر از ما به اصطلاح حفظ کردن. ما اینجا شروع کردیم الان به اختلاف، نباید هم چیزی به وجود بیاد، باید جلوی اختلافات رو بگیریم. اگرم قرار برنامه‌ای باشه در به اصطلاح با هم صحبت بکنیم، وقتی به نتیجه نهایی رسیدیم که اشکالی به وجود نیاد. دولت ایران نشسته فقط منتظر اشکال از طرف اپوزیسیون باید خیلی حواسش جمع باشه که اشکالی وجود نیاد. تا اول ما صد اول رو برداریم، بعد میایم برای آگاهی ملت ایران، کمک به ملت ایران، آوردن یه حکومت خوب با هم همکاری خواهیم کرد. ولی الان باید همه اتحاد داشته باشیم و پزشکان باید ما همه تلاشمون رو بکنیم تا اونجا که میتونیم فاندریزینگ و کمک به اینا آماده کنیم. برای احتیاج دارن در ایران به ما. خوشبختانه تا جایی که بنده اطلاع دارم کادر درمان از استرالیا گرفته تا آمریکا تا آلمان و اروپا و انگلیس، کشورهای مختلف در این مورد گام‌های خیلی خوبی برداشتن و امیدواریم هرچه بیشتر بشه. خب دکتر سعیدی، در رابطه با این شرایط فعلی آیا نکته دیگه‌ای هست که شما بخواید بهش اضافه بکنید؟ به نظرم در دو بحث میشه این شرایط فعلی رو تحلیل کرد. یکی مسئله اینه که واقعا ما دوستان ناامید نشن. ما در این میشه گفتش که در این 40 سال گذشته، به ویژه در این 3 ماه گذشته، واقعا دستاوردهای خیلی مهمی رو داشتیم، ولی این به معنای نیست که کار تموم شده. ما هنوز خیلی راه درازی در پیش داریم و من فکر میکنم یکی از بزرگترین ضعف‌های ما در این خیزش، من این رو به خودم میگم، انتقاد از خوده، این که ما هنوز نتونستیم اون سازماندهی و برنامه ریزی رو به خوبی انجام بده و این یکی از نقاط ضعف ما هست و این یکی از علتی هست که شما ببینید علیرغم این که خود حاکمیت اعلام کرده که 80 خورده ای از مردم از وضعیت ناراضی‌اند، ولی اکثر اینا هنوز ساکت هستند. علتش اینه که از آینده در هراسند که فردای فروپاشی این رژیم چه اتفاقی خواهد افتاد. گروه هایی که ادعا دارن ما اپوزیسیون هستیم، اینا چه برنامه‌ای دارن، چه اهدافی رو دنبال میکنن، چه سازماندهی دارن. ما باید روی این باید کار کنیم و من فکر کنم کادر درمان میتونه یه الگویی باشه برای کل اپوزیسیون در این زمینه که ما بتونیم به مردم ایران اطمینان بدیم که ما برنامه داریم، راهکار داریم و فکر آینده پس از فروپاشی این رژیم هم هستیم و به نظر من این یکی از مهمترین قدم‌هایی هست که تمام کسانی که به ایران و سربلندی اون فکر میکنن باید در این راه پیش قدم بشن. بدون تردید همینجوری خواهد بود. دکتر امیری، خیلی متشکرم از حضورتون. شما در این پایان برنامه نکته خاصی هست که بفرمایید برای بینندگان عزیز و مخصوصا همکاران کادر درمان که این برنامه را معمولا میبینن؟ منم باز دوباره با دکتر سعیدی توافق 100% دارم و البته مردم ایران، اونایی که من باشون همکاری داشتم میدونن که من چقدر خالصانه و مخلصانه همیشه در خدمتشون بودم و اتفاقا دیشب با دکتر سعیدی صحبت میکردیم. ما جزو اولین گروه‌هایی خواهیم بود که به ایران خواهیم رفت برای کمک. هر کمکی از دست ما بر بیاد برای ملت عزیز ایران، برای کشور عزیزمون انجام خواهیم داد با جون و دل. بنابراین هیچ شکی درش نباشه. اینجا هم همه کارا رو البته داریم انجام هم میدیم. ما
پول میفرستیم، وسایل دارویی میفرستیم. نمیخواستم اینا رو بگم که مشخص بشه، ولی این کارا رو ما داریم مدتی انجام میدیم و در حد بیشتری انجام خواهیم داد. درود بر شما، خیلی ممنون. اتفاقا بعضی وقتا گفتنش هم لازمه، مخصوصا گفتن این نکته که 8 میلیون ایرانی شاید 80% بالاترین مقام ها و تخصص ها را در دنیا دارن و بازگشت این عزیزان بعد از پیروزی یکی از بزرگترین سرمایه ها برای ارتقای تمام استانداردها مخصوصا در نظام سلامت خواهد بود و بدون تردید نظام سلامت ما به یکی از بالاترین استانداردها در سطح جهان خواهد رسید، چرا که واقعا در هر رشته‌ای مخصوصا در طی این 2-3 ماه که با همکاران متخصص از جاهای مختلف در تماسیم، آدم لذت میبره، کیف میکنه که ببینه هموطنانش در تمام دنیا این همه رتبه‌های بالایی دارن. هر دوی شما عزیزان در تخصص پیوند اعضا هستین. از اونجایی که در ایران خیلی از عزیزانی که در مبارزات چشم از دست دادن، آیا در رابطه با چشم علم پزشکی به جای رسیده که پیوند چشم یا قسمت‌هایی از اون رو داشته باشیم؟ من بود دکتر امیری فکر کنم شما اینو بزرگتر از همه ما این پیوند اعضای مختلف انجام میشه، مثل قلب، ریه، روده، حتی کبد، پانکراس، همه چی. ولی چیزایی که عصب لازم داره مثل مغز یا چشم که با عصب کار میکنه هنوز انجام نمیشه. اون چیزی که به عنوان پیوند چشم استفاده میشه فقط قرنیه هستش، اون قسمت جلوی چشم هستش. ولی چشم که خراب میشه به این کاری که اینا کردن، تفنگ میزنن، ساچمه میزنن به چشم و چشم رو در میارن، متاسفانه اون چشم دیگه نمیتونه پیوند بشه در حال حاضر. البته اون چیزایی که ما میگیم علم هر روز داره پیشرفت میکنه، خدا میدونه که در عرض 10-15 سال آینده چه اتفاقی خواهد افتاد، شاید اون موقع بتونیم، ولی در حال حاضر نمیشه. اما که قرنیه خراب شده باشه، قرنیه رو میشه پیوند زد. یکی از اولین پیوندهایی بوده که بشر انجام داده. درود بر شما. دکتر سعیدی، نکته‌ای هست در پایان برنامه شما؟ بفرمایید. من هم درباره مسئله چشم میگم که واقعا مایه تاسف هست که ما دیدیم که بسیاری از هم میهنان ما، به ویژه زنان که واقعا در این خیزش عقیب یک نقش اساسی رو ایفا کردن، متاسفانه چشم‌های خودشون رو از دست دادن، به طوری که واقعا ما شاهد بودیم که چندین از نفر از چشم پزشکا در ایران نسبت به این قضیه هشدار دادن و این میتونه واقعا دیدن این افراد در جامعه یک ایجاد نفرتی بکنه در میان ایرانیان. متاسفانه همینجوری که دکتر امیری گفت الان نمیشه برای این افراد کاری کرد، ولی خب شاید بعداً بشه. من نکته دیگه هم می‌خواستم بگم درباره این که ما همبستگی داشته باشیم و اتحاد داشته باشیم. می‌خواستم این نکته رو در این مورد بگم. این به معنی نیست که اتحاد یعنی که ما باید درباره همه چی یک جور فکر بکنیم. جامعه ایران یک جامعه تکثرگرایی هست و همه با عقاید مختلف ولی روی یک اصول اولیه همه توافق دارن و همه آرزو دارن که ما ایرانی آباد و آزاد داشته باشیم. ولی این لزوما به این معنی نیست که ما بیایم تفکرات دیگری که با تفکرات ما فرق داره رو بخوایم حذف کنیم. اتفاقا همین تفکرات مختلفی که زیبایی‌های جامعه ایران هست، ما باید مدارا داشته باشیم، حرف‌های مخالفین رو تحمل کنیم، حرفایی که ممکنه با عقاید ما سازگار نباشه تحمل کنیم و در نهایت بدونیم که همه ما ایرانی هستیم و همه ما آرزو داریم که در یک ایرانی آباد و آزاد زندگی. دلم بخواد این شعار زن، زندگی و آزادی و مهسا امینی زنده باد. زن، زندگی، آزادی. درود بر شما هر دو اساتید بزرگوارم. ضمن تشکر از شما در اینجا با اتفاق دکتر شکوه امیری و دکتر رضا سعیدی با شما عزیزان خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. روز و شب خوش، با امید پیروزی.